یه عشق ممنوعه، یه تصمیم سخت و حرفای مردم که زندگی زیر و رو کرد. فکر میکنید وقتی همه علیهتون باشن بازم میتونید عاشق بمونید؟ سلام، به قصه های ممنوعه خوش اومدین. جایی که قصه های واقعی از عشق های ممنوعه و قلب های شکسته رو براتون روایت میکنم. امشب داستان الهه و عماد رو داریم، یه عشق که همه علیهش بودن. آماده اید؟ با خجالت چادرم و جلوتر کشیدم. عماد دستاشو تو جیبش کرد و گفت: الهه خانم چیزی لازم نداری؟ سر به زیر گفتم: نه خیلی ممنون، شما تا همینجاشم خیلی به من و احسان خدا بیامرز لطف کردین. لبخندی زد و گفت: کاری نکردم، وظیفه است. هر چیزی لازم داشتی به خودم بگو، فهمیدی؟ هر ساعتی از شبانه روز خواستی جایی بری زنگ بزن، میام میبرمت. تشکر کردم و با یه چشم آروم جوابشو دادم. وقتی مامانم اومد، عماد گفت: حاج خانم کاری ندارین؟ تو رو خدا تعارف نکنید، هر وقت کاری داشتین خبرم کنید. مامانم با چشمای گریون گفت: چی بگم آقا عماد، بدبخت شدم، دخترم سیاه بخت شد. دخترم تو این سن و سال چی کم داشت که بیوه شد؟ من با این دختر چیکار کنم؟ این همه آدم، چرا احسان باید میمرد؟ خدایا من پیر رو گذاشتی، اون جوون رو بردی. عماد سریع گفت: این چه حرفیه حاج خانم، مرگ حقه. در خونه هممون میشینه، دیر و زود داره اما سوخت و سوز نداره. یه چیزیه که به خدا بدهکاریم. سرش چونه نزنید. تو هر کار خدا حکمتی هست. من هستم، هر وقت کمکی خواستید من هستم. غم به دلتون راه ندین، خدا خیلی بزرگه. یکم با مامانم حرف زد و رفت. حدود یه ساعت بعد در خونمونو زدن. مامانم رفت در رو باز کرد و تون تون تشکر میکرد. رو سریمو سرم انداختم و رفتم دم در. عماد کلی مرغ، گوشت، برنج و وسایل خونه خریده بود. شرمنده نگاهش کردم چون احسان دوست داشت جلوی غریبه چادر سر کنم. همیشه این کارو میکردم، ولی حالا اگه میخواستم برم چادر بپوشم خیلی طول میکشید. با همون شال اومدم دم در رو تشکر کردم. بدون اینکه نگام کنه گفت: خواهش میکنم و رفت. من و احسان 2 سال نامزد بودیم. هنوز ازدواج نکرده بودیم ولی خیلی همدیگر رو دوست داشتیم. مخصوصا اون منو خیلی دوست داشت. متاسفانه با موتور تصادف کرد و فوت شد. حالا 1 ماه از فوتش گذشته بود. بابامم که از دنیا رفته بود. نه بیمه بازنشستگی داشت، نه چیزی که یه حقوقی بهمون برسه. فقط من و مامانم بودیم. احسان انقدر منو لوس کرده بود و نذاشته بود برم سر کار که هیچ چیز بلد نبودم. تو این 1 ماه عماد دوست صمیمی احسان برامون وسایل می آورد. هر بار در خونمونو میزد و برای 1 هفته 10 روز خوراک می خرید و میرفت. خیلی از این کار شرمنده بودم و نمیدونستم چطوری باید محبتش رو جبران کنم. هرچی زمان میگذشت محبتاش به ما بیشتر میشد. جوری که من و مامانم خیلی بهش وابسته شده بودیم. هر هفته میومد میپرسید چی کم داریم برامون میخرید. اینم بگم احسان پول آنچنانی نداشت که بعد فوتش چیزی بهم برسه. یه موتور داشت که له شده بود و چند تا وسیله که پدر و مادرش برداشتن و گفتن به تو تعلق نمیگیره چون فقط نامزدش بودی، زنش نبودی. عماد میگفت برو مهریت رو اجرا کن، اونا مجبورن بدن. دلم برای پدر و مادر پیر احسان میسوخت که برن کار کنن و مهریه منو بدن. قبول نکردم. از یه طرف حس خوبی نداشتم که یه پیرمرد بره کار کنه تا سکه های منو بده. ترجیح دادم خودم رو جمع و جور کنم و برم سر کار. خلاصه آماده شدم و دنبال کار گشتم. هر جا به ذهنم میرسید رفتم. آشپزیم خوب بود. رفتم رستوران‌ها، آرایشگاه‌ها، منشی مطب دکترا. خیلی جاها قبولم می‌کردن ولی من نمیتونستم قبول کنم. یکم نازپرورده بودم. مثلا تو رستوران دیدم اوضاعش خیلی خرابه، همه چیز کثیف بود. باید کلی وسیله جابجا می‌کردم. قبول نکردم. رفتم آرایشگاه دیدم زنای مغرور و پولدار نشستن. گفتم باید زیر دست اینا کار کنم؟ نه نمیخوام. کلی گشتم تا بالاخره یه مطب دکتر پیدا کردم که جای خوبی بود. تصمیم گرفتم اونجا کار کنم. دم غروب بود. ساعت 8 شب کارو گرفته بودم. قرارداد امضا کرده بودم و داشتم برمیگشتم خونه. جلوی در عمادو دیدم. اخم کرد و گفت: تو الان کجا بودی الهی خانم؟ ساعت 8 شبه.
لبخند زدم و گفتم سلام آقا عماد. رفته بودم دنبال کار، راستش کار پیدا کردم. فکر میکردم خوشحال میشه ولی اخماش بیشتر رفت تو هم. گفت یعنی چی کار پیدا کردی؟ مگه من هرچی میخوای برات نمیخرم. کجا کار پیدا کردی؟ موهامو زدم زیر مقنعه و گفتم پیش یه دکتر زیبایی. اخماش بیشتر شد و گفت مرد یا زن؟ تو دلم گفتم چرا اینقدر غیرتی شده؟ گفتم خب مرد. پوزخند زد و گفت لازم نکرده بری، هرچی لازم باشه من برات میخرم. با عصبانیت گفتم یعنی چی که شما برام میخرین؟ شما خودتون زندگی دارین، تا حالا خیلی لطف کردید. من دوست دارم رو پای خودم وایسم، خرج خودم و مامانم رو در بیارم، نه اینکه شما هر هفته بیاین برامون بخرید و ما شرمنده بشیم. چند لحظه نگام کرد و گفت دختر خوب، بهت میگم من هرچی لازم باشه برات میخرم، دیگه چی میخوای؟ دوست داری بری اذیت بشی؟ دوست داری بری حرف بشنوی؟ دوست داری بری تو جامعه و بهت یه جور دیگه نگاه کنن؟ پشت چشمی نازک کردم و گفتم من خودم مواظبم کسی اذیتم نکنه یا دیدگاه دیگه‌ای بهم نداشته باشه. شما دستتون درد نکنه، مردونگی رو در حق ما تموم کردید. ولی لطفاً پاتون رو بیشتر از گلیمتون درازتر نکنید. تو چیزایی که بهتون مربوط نیست دخالت نکنید. کار کردن یا نکردن من به شما ربطی نداره. فکر کردم عصبانی یا ناراحت میشه ولی با یه لبخند محو نگاهم کرد. خم شد سمتم و گفت اولین روزی که دیدمت یادته؟ یکم فکر کردم. عماد با احسان عطر میفروختن. من دبیرستانی بودم. رفتم عطر بخرن. یه عطر گرون قیمت تست کردم. ولی اونا دغل‌بازی کردن و یه عطر ارزون تو ظرف ریختن و بهم دادن. خونه که اومدم زدم و دیدم بوی اون چیزی که تست کردم نیست. به دوستم گفت طبیعیه. ولی من مطمئن بودم فرق داره. فرداش رفتم مغازه، احسان نبود. حسابی با عماد بحث کردم. عطر اصلی رو گرفتم و برگشتم. به لبخندش نگاه کردم. داشت از اون روز میگفت. خجالت زده سرمو انداختم پایین. تو گلو خندید و گفت یادش بخیر، میدونی اون روز ازت خوشم اومد؟ انقدر که شب تا صبح خوابم نبرد. فرداش خواستم به احسان بگم از یه دختر خوشم اومده، نشد. پس فرداش بهش گفتم. اون پیش دستی کرد و گفت از یه دختر خوشم اومده که اومده بود عطر خریده. گفت عذرخواهی کرده و عطر اصلی رو گرفته. فهمیدم تو رو میگه. با تعجب نگاش کردم. آروم گفتم دختره رو واسه چی میخوای؟ گفت واسه ازدواج. ادامه داد نتونستم پا پیش بذارم. تو شدی نامزد احسان. خدا شاهده از وقتی زن اون شدی دیگه بهت فکر نکردم. هنوز تو شوک بودم. اشاره‌ای به خودش کرد و گفت الان معلوم نیست یا برات مهم نیست؟ میخوای من رو بپیچونی؟ آروم گفتم برام مهمه ولی چطور ممکنه؟ تو مثل برادر احسان میمونی. شونه بالا انداخت و گفت برادرای همخون بعد فوت برادرشون زنشونو میگیرن. ما که رفیق بودیم. اگه اجازه بدی میام خواستگاری. با چشمای گرد گفتم الان تو این موقعیت مردم پشت سرمون چی میگن؟ خانواده احسان چی؟ صبر کن بذار سالش بگذره بعد تصمیم میگیریم. الان برو. 20 دقیقه است جلوی در وایسادیم. همسایه ها میبینن. خم شد سمتم و گفت شماره کارتتو بده، از این به بعد همه هزینه‌هات با منه. حق نداری سر کار بری، تو قسمت خود منی. با خجالت نگاش کردم و گفتم خدا حافظ و درو بستم. قلبم تون میزد. خدا شاهده تا قبل اون درست بهش وابسته شده بودم. چند باری بهش فکر کرده بودم که اگه از من خوشش بیاد چی؟ چون هم خوشتیپ بود، هم مهربون، هم حمایتگر. نمیتونستی بهش فکر نکنی، ولی وقتی احسان بود اصلا همچین فکری نداشتم. حتی تا یه ماه پیش. بعد که 2 ماه گذشت و هی اومد کمکمون کرد، شبا قبل خواب بهش فکر میکردم. رفتم خونه. مامانم عینکش رو جابجا کرد و گفت چی شد؟ کار پیدا کردی؟ گفتم آره، ولی عماد اومد گفت نرو سر کار. ازم خواستگاری کرد. مامانم اول وا رفت، بعد هیجان زده جیغ کشید و گفت من از اول میدونستم این یارو چرا انقدر به ما کمک میکنه. عجب بی‌ناموسیه. اخم کردم و گفتم مامان وقتی تو اینجوری میگی از بقیه چه توقعی باید داشته باشیم؟ وقتی نامزد احسان بودم حتی تو صورتم نگاه نمیکرد، ولی الان مجردم. گهگداری آخر هفته ها عماد میومد دنبالم، با هم میرفتیم سر مزار احسان. هر دو گریه میکردیم.
بیشتر اون انگار وابسته بود. منم بودم 2 سال کم نیست. خیلی خجالت میکشیدم، حس بدی داشتم. ولی عماد انقدر مهربون بود که نمیتونستم بگم حس بدی دارم. با خودم میگفتم تو که قراره یه روز ازدواج کنی چه فرقی میکنه با کی؟ سالگرد احسان شد. پدر و مادرش دعوتم نکردن. برام مهم نبود. تنهایی برای سالگرد گرفتم. حلقه نامزدیمو فروختم، باهاش خیرات گرفتم. خوراکی برای بچه‌های کار بردم. احسان اونا رو خیلی دوست داشت. رفتم سر مزارش، کلی گریه کردم و درد و دل کردم. 2 ماه بعد عماد اومد خواستگاری. از همون اول مادرش اخماش رو هم بود. به مامانم گفتم، گفت گور باباش، تو همچین پسری رو صفر بچسب. با حرفای مامانم قبول کردم و عقد کردیم. از همون روز حرف و حدیث ها شروع شد. یکی گفت ما باعث سکته احسان شدیم. یکی گفت احسان ما رو با هم دیده. واسه همین با عجله موتور سواری کرده و تصادف کرده. یکی دیگه گفت از اول با هم بودیم تا مغازه و پول احسان رو بالا بکشیم. این حرفا عمادو خیلی تحت تاثیر قرار میداد. جوری که وقتی بهم نگاه میکرد انگار خجالت میکشید. وقتی تنها بودیم خوب بودیم، ولی وقتی حرف مردم به گوشش میرسید بد اخلاق میشد. انقدر بد باهام رفتار میکرد که میگفتم چرا ازدواج کردم. یه روز اومد دنبالم، برد خونشون. بی‌حوصله بودم. مادرش اومد، به پاش بلند شدم. آروم پچ پچ کرد مگه مهمون سلطنتی اومده؟ حداقل بلند شه یه چایی دم کنه. چای دم کردن چیزی نیست، ولی اون لحن انقدر زشت بود که غرورم نمیذاش بلند شم. عماد گفت بلند شو یه چایی دم کن. سرم پایین بود. گفتم نمیتونم، دلم درد میکنه. اگه میگفتی قراره بیام اینجا چای دم کنم نمیومدم. مادرش پوزخند زد و به عماد گفت دیدی گفتم دختری که به شوهرش رحم نکنه به تو هم رحم نمیکنه؟ با گریه گفتم حلیم خانم من چیکار کردم که به احسان رحم نکردم؟ به عماد چیکار کردم؟ عماد عصبانی گفت ساکت شو. گفتم چرا ساکت شم؟ حرف حق نمیخواین بشنوید؟ حرف مفت که میزنید. عماد سرم فریاد کشید با مادرم درست حرف بزن. منم فریاد زدم مادرت خودش احترامشو نگه داره. به چه حقی اینجوری با من حرف میزنه؟ یه سیلی از عماد خوردم و با گریه از خونه‌شون زدم بیرون. گوشه خیابون وایساده بودم تا ماشین گیرم بیاد. عماد که نمیذاشت تا سر کوچه تنها برم. حالا نبود. برگشتم خونه. به مامانم گفتم چی شده. گفت اون مار افعی چند بار این کارا رو میکنه. تو عاقل باش. بی‌حوصله خوابیدم. هرچی منتظر پیامش بودم خبری نبود. دلم شکسته بود. وابسته شده بودم ولی دلخوری نمیذاشت چیزی بگم. بعد 2 هفته اومد خونمون. دلتنگش بودم ولی سرمو انداخته بودم پایین. لبخند زد و گفت این مدت فکر کردم به خودم و تو فرصت دادم. من آدم نامردی نیستم. حتی اگه تصمیمم اشتباه باشه پاش وایسادم چون تو زن منی. ولی فکر کردم ببینم قلبا راضیم یا پشیمونم. دیدم بدون تو دووم نمیارم. حرفای مردم روم اثر گذاشته. ولی اگه تو رو ول کنم بی غیرتم. ازت یه قول میخوام. گفتم چه قولی؟ گفت قول بده عروسی نخوای. مادرم اجازه نمیده. ولی وقتی بچه‌مون به دنیا بیاد از خر شیطون میاد پایین. دستشو لمس کردم و گفتم اما تو خوب میدونی من عاشق تو شدم. اگه میگفتی پول عروسی رو نداری کوتاه میومدم. ولی چون مادرت گفته این عروس لایق عروسی نیست من صلاح نمیدونم باهات ازدواج کنم. ارزش اون عشقی که باهات داشتم میارزه به این حرفا. با ناباوری گفت من کی گفتم پشیمونم؟ گفتم این برداشت منه. اگه پشیمون نبودی این حرفا رو نمیزدی. ازت خواهش میکنم برو و بهترین تصمیم رو بگیر. کفری نگام کرد و گفت خیلی خوب عروسی میگیرم. مادرم خواست بیاد نخواستم نیاد. وقتی مادرش دید ما جدی هستیم 2 روز مونده به عروسی زنگ زد و فامیلاشون رو دعوت کرد. عروسی بزرگی گرفتیم. لباس عروس پوشیدم و کنار عماد از شب عروسیم لذت بردم. ولی حرف مردم تمامی نداشت. مادر شوهرم هم آتیش بیار معرکه بود. مایی چند بار دعوا را مینداخت. با بارداری من حرفا یکم کمتر شد ولی شایعه ها ادامه داشت. یه روز مادر احسان رو دیدم. با نفرت گفت تو رو از جونت بکشن نبینی بچه‌تو.
با گریه گفتم چطور دلتون میاد اینو بگین؟ توقع داشتین تو جوونی ازدواج نکنم؟ شما خودتون شوهر دومتون بود، چرا ازدواج کردین؟ بخشیدمش، ولی تو ماشین گریه کردم. عماد گفت اینجا شهر کوچیکه، حرفا تموم نمیشه. دار و ندارمون رو فروختیم و با مامانم رفتیم یه شهر دیگه. اونجا فهمیدم زندگی یعنی چی. یه خونه 2 طبقه گرفتیم، ما پایین، مامانم بالا. عماد سر کار میرفت، من خونه رو تمیز میکردم، غذا میذاشتم. با هم شوخی و خنده میکردیم. مامانم هیچ وقت مزاحم نبود. وقتی بچم به دنیا اومد، عماد نذاشت دست به سیاه و سفید بزنم. 5 سالی از فوت احسان گذشته. سال 2-3 روز میریم خونه مادر شوهرم. چون کمتر همدیگر رو میبینیم بیشتر احترام میذاره. یه روز که رفته بودیم شهرمون خواهر احسان رو دیدم. اومد نزدیکم، لبخندی زد و گفت حالت خوبه الهه جان؟ هر لحظه منتظر بودم که یه فوشی چیزی بهم بده. لبخند معذبی زدم و گفتم خوبم عزیزم، شما خوبی؟ سری تکون داد و گفت الحمدلله. راستیتش مادرم خیلی دوست داشت باهات حرف بزنه. گویا یه بار اومده و باهات خیلی بد حرف زده. میگفت بعدش احسان رفته به خوابش و گفته کاری به کار اون نداشته باشی. اون تازه داره زندگی میکنه. چرا زورتون به یه دختر رسیده؟ اون فقط داره سعی میکنه که زندگی کنه مامان. مادرم از اون روز خیلی بیقراره. همش میگه من باید از الهه حلالیت بطلبم. لبخندی زدم و تو آغوش کشیدمش و گفتم این چه حرفیه؟ مگه من دلم میاد مادر سینه سوخته شما رو حلال نکنم؟ معلومه که اصلاً به دل نگرفتم که بخوام حلال کنم یا نکنم. ببین تو هم مثل خواهر من بودی و هستی، من هیچ گناهی نکردم. بعد از اینکه احسان رفت دیگه چاره‌ای جز این کار نداشتم. من بودم و یه مادر پیر. نه خواستگاری داشتم نه چیزی. وقتی عماد اومد خواستگاریم قبول کردم. به خدا که قبلش هیچ چیز بین ما نبوده. من زدم زیر گریه، اونم گریه کرد و گفت خیلی دلتنگ احسانه. منم خیلی دلتنگش بودم، زمزمه کردم منم خیلی دلتنگشم، دیدار ما بمونه به قیامت. از اون روز به بعد یه احساس سبکی داشتم، احساس میکردم دیگه پدر و مادر احسان از من کینه‌ای به دل ندارن. حتی خود احسانم نداره. بعد از اون دیدار برگشتیم شهرمون. هنوز وقت نکردم که دوباره اونجا برم. مادر شوهرم همش زنگ میزنه که شب یلدا بیاید اینجا. احتمالاً دوباره برم اونجا، اما خب من خواستم داستان زندگیمو براتون تعریف کنم و بگم اگه دور اطرافیانتون یه چیزی میشنوید فقط ظاهرش رو نبینید. الان من کنار شوهرم خوشبختم و همدیگه حس خوبی داریم، اما حرف و حدیث ها تموم نمیشه. شایعه ها تموم نمیشه. چه حرفا که نمیزنن. کسایی که دم از خدا و دین و ایمون میزنن و ما رو کافر میدونن، تا توی زندگی کسی رو ندیدید، تا توی قلبش نرفتین، قضاوتش نکنید. قضاوت ما آدما فقط مختص خداست. ازتون خواهش میکنم برای آرامش روح احسان دعا کنید و دعا کنید زندگی منم به هم نخوره. خیلی میترسم یه روز زندگیم به هم بخوره. دوستای گلم، برای شنیدن یه داستان جنجالی و پرماجرا که همه دارن دربارش حرف میزنن، همین الان و حتما روی ویدیوی بعدی کلیک کن تا جا نمونی.